چگونه با انگشت نکیدن فرزندم برخورد کنم؟ 17 ماهشه. بله، بذار من یه توضیح عرض کنم. ما میدونیم کودک انسانی وقتی که به این دنیا میاد تنها یک مهارت رو برای زنده ماندن و زنده بودن داره و اون مک زدنه. به همجه که وقتی که شما عکسهایی رو از زنان حامله میگیرید که فرض کنید بعد از 7 ماهگی است، میبینید که دختر بچه های کمی زودتر، پسر بچه ها بعدن در شکم مادر نشستن، شستشون رو میخورن یا انگشتشون رو میخورن. بنابراین این تنها حرفه ایست که اونا در شکم مادر یاد میگیرن، برای اینکه خدا یا طبیعت این گونه مقرر داشته که از طریق اونه که احتمال زنده ماندنشون هست که از مادر یا به هر حال از شیشه شیر یا برخی از اوقات از حیوانات بتونن تغذیه کنن. پس بنابراین کودک وقتی به این دنیا میاد تنها با یه مهارت به این دنیا میاد و اون مک زدنه. جالب اینه که این مک زدن در حقیقت مرتبط هست به مجموعه به حال سیستم مغزی و ارگان‌ها که زمینه جنسی و یا سکچوال داره، یعنی به جنبه جنسی هم مرتبطه. به همجاست که با مفهوم لذت، با مفهوم رضایت، با مفهوم امنیت و مخصوصا با دور شدن از یک درد احتیاج و نیاز هم همراهه. نتیجتا ماجرای مک زدن کودک انسانی فقط مک زدن به خاطر شیر نیست، بلکه به لذت او، به آرامش او، به امنیت او، به دور شدن او از درد کاملا کمک میکنه و به همین جهت هست که کودکان ظرف مدت کوتاهی مهارت بهتری رو در دوران 48 ساعت اول فرا میگیرن تا بتونن راحتتر شیر بخورن، کمتر حتی هوا وارد سیستم گوارشی خودشون کنن، ولی همچنان به هر حال این مسئله و مشکلی است که تا مدتی ادامه پیدا میکنه. پس کودک انسانی باید چنین کنه. برای اینکه سالم بمونه و برای اینکه آسیبی نبینه، کودک قراره بین 2 تا 3 ساعت در روز مک بزنه. و وقتی که شما مراجعه میکنید به کودکی که از مادر شیر میخوره، میبینید تقریبا این 2 تا 3 ساعت رو مادر از طریق اینکه از سینه خودش به فرزند شیر میده میتونه کاملا برآورده کنه. معلومه که برخی از اوقات ممکنه مادری نتونه یا نخواد شیر بده و ما از شیشه شیر استفاده میکنیم. در اینجا حتما باید مطمئن باشیم که اون سوراخ اون سر شیر انقدر کوچک باشه که همچنان اون حدود 2 ساعت مک زدن رو کودک از طریق خوردن شیر از شیشه همچنان تجربه کنه. و به همین جهت است که بچه ها به 2 دلیل دستشون رو در اون 1 سال اول در دهانشون میکنن. یکی به خاطر این هست که گرسنه هستن و دوم اینکه اون 2 تا 3 ساعت مک زدن رو نداشتن. به همین جهت است که ما از یه چیزی مثل پستونک استفاده میکنیم که اونم باید بدونیم در اختیار کودک باید کم قرار بگیره یا مثلا وقت خوابش که بتونه مک بزنه و با آرامش بخوابه و اون سیستم بتونه کار خودش رو انجام بده. اما از اونجایی که حداقل کودک باید 8 ماه و حداکثر 14 ماه بیشتر از سینه مادر به شیشه شیر نخوره و به تدریج حتی اگر شیشه شیر میخوره سوراخش انقدر گشاد کنن که ظرف مثلا مدت چند ثانیه یا حداکثر 1 دقیقه شیر تموم بشه، مک زدن رو تموم کنن، بچه هایی که بعد از سن 12-14 ماهگی و مثلا بعد از شیر گرفتن دستشون رو به دهانشون میکنن، معمولا نتیجه 2 چیزه. یکی این که دوچار یه مشکلی شدن به اسم تثبیت دهانی، اورال فیکسیشن، یعنی کودکی که در 12-14 ماه اول روزی اقلا 2 ساعت مک نزده، به این معنا که یا کمتر از 1 ساعت بوده یا بیشتر از 4 ساعت، خطر تثبیت دهانی و اورال فیکسیشن رو داره، یعنی لذت در منطقه دهان باقی میمونه. ماجرای رشد احساسی عاطفی جنسی و مسیر طبیعی خودش رو طی نمیکنه. مسئله شادی و لذت و رضایت و در حقیقت دور شدن از درد براش در ارتباط با دهانش در حالی که بعد از اون مرحله بگذره بعد از 12-14 ماهگی ادامه پیدا میکنه. و نتیجهش میدونیم از نظر فیزیکی اینه که این آدم در طول زندگیش علاقه به این داره که چیز ترش بخوره، چیز تند بخوره، یخ باشه، لبسوز باشه، تلخ باشه، سیگار بکشه، مشروب بخوره، بوسیدن رو دوست داشته باشه. به بیان دیگه حالا که لذت در منطقه دهانی مانده و مانع رشد کامل احساسی عاطفی و جنسی شده،
حالا فرد در حقیقت در کودکی باقی میمونه و به همین جهت مثلا آدمایی که دوست دارن آدامس بخورن، حالا نه به خاطر رفع بوی بد دهان بلکه به صورت عادت، خوب نشون میده که گرفتار تطهیر دهانی هستن. اونایی که لبشون رو میجون، اونایی که به هر حال به گونه‌ای پرخوری میکنن که حتی برخی از اوقات دلیل پرخوری از اونجا میاد، برای که همچنان لذت در منطقه دهان یا دوست دارن چیزی رو خرد کنن، تخمه بشکنن. همه اینا نشون دهنده اون تثبیت دهانی است که یا فرد البته با کمی تفاوت زیر یک ساعت، یعنی کودک یا شیرخوار مکسره، یا بیشتر از 4 ساعت، و این یه گرفتاری است. از نظر روانی معمولا 4 تا ویژگی پیدا می‌کنن. 1، این افراد تو زندگیشون بسیار وابستن، یعنی دیپندنت. 2، این افراد معمولا بسیار پرتوقع و پرانتظارن، یعنی همیشه گله و شکایت دارن، چرا تلفن نکردی، چرا نیومدی، چرا حال منو نپرسیدی، چرا منو به موقع دعوت نکردی. یعنی از دیگران توقع و انتظار بسیار دارن، از خودشون هم طور، درستو نخوندی تو بالاخره تو زندگیت برنده و یا موفق نخواهی بود. سوم این که ساده دل هستن، گالوبل، ساده لوهن، زود گول میخورن، هر تبلیغ تلویزیونی بلافاصله به دنبالش راه میافتن. و چهارمش اینه که اهل زخم زبون و نیش زدنن، یعنی اصولا حتی وقتی هم که محبت میکنن یه نیشی کنارش هست. و علتش هم این است که این منطقه دهان و مغز یه زمینه و ظرفیتی برای همینا پیدا میکنه. برامانی ملاحظه میکنیم که موضوع بسیار جدی است. حالا پدر و مادری که حتی بعد از 12-14 ماهگی که متأسفانه بسیار فاقده به بچه شیر میدن، حالا وضعیت گرفتاری است، یا 36 شیری در اختیارش میذارن که سوراخش تنگه، زمینه ای رو فراهم میکنن که فرزندشون تو تصویر دهانی بمونه. بنابراین اینکه پدر مادری یا مادری حرفشون که من تا 2 سالگی شیر میدن، این اشتباهی بسیار بسیار بزرگی است و کودک رو در مرحله اورال فیکسیشن و تثبیت دهانی با همه اون گرفتاری‌هایی که عرض کردم نگه می‌داره و مانع رشد احساسی عاطفی و جنسی و شخصیتی او میشه. اما وقتی بچه‌ها یا آدم‌ها در سنین حالا 17 ماهگی فرزند شما، 3 سالگی، 5 سالگی، 10 سالگی، حتی بالاتر، ناخن می‌جوون، شستشون رو می‌مکن، پوست دستشون رو می‌کنن، برخی از آدم‌ها تا سراغ پاشون میرن، اولا از یه طرف نشان دهنده این آسیب کودکی است، یعنی تثبیت دهانی است، ولی دلیل اصلی و بیشترش استراب و نگرانی است. یعنی اینا همچنان برای آرام کردن خودشون، یه نوع امنیت پیدا کردن، برای به وجود آوردن شادی، برای دور شدن از درد و ایجاد یه نوع لذت، به صورت ناآگاه این کار رو میکنن. کاری که من و شما میتونیم بکنیم، اولا اگر بچه‌ها کوچکن، بدونیم خوردن دستشون بیشتر نتیجه گرسنگی است. یعنی بچه 4 ماهه یا 7 ماهه اگر دستشو میخوره، بیش از هر چیز دیگری مسئله گرسنه است، شیر مادر کافی نیست یا شیری که بهش میدی. اما بعد از اون وقتی که سنی مقدار بالاتر میره، مسئله استراب و نگرانی است و بنابراین باید استراب و نگرانی بچه رو که از چه هست؟ از اومدن خواهر برادر تازه است، رفتن به یه محیط آموزشی، اشکال و اختلاف تو محیط خانواده است، آدمای متفاوتی که در این خانه هستند و برای بچه به هر حال نگرانی هایی به وجود میارن، اساسش در نگرانی و استرابه. و به خاطر همینه که نمیشه بچه گفت دستو تو دهنت نکن، هیچ وقت نمیشه همچه حرفی زد، برای که این کار استرابشو بیشتر میکنه و بعدم این کار بچه اثر آگاهی نمیکنه که بگه حالا میخوام دستمو تو دهنم بکنم. بچه فرض کنید داره به چیزی نگاه میکنه، دستش میره تو دهنش، یعنی کاملا ناآگاهه. بهترین کار این است که اگر سنش اونور 3 سال هست، حالا مال شما چنین نیست، کمکش کنیم و بهش بگیم من تو رو کمک میکنم که دستت تو دهانت نکن. برای این کار 1، موادی هست که میشه به دست داد که بسیار تلخ و بدند که میشه استفاده کرد با موافقت خود بچه. 2، میتونین وقتی هیچ کس نیست یه دستکشی دستش کنین که بچه این ارتباطو نداشته باشه. 3، بهش بگیم من مثلا با تو یه قرار میذارم، مثلا میگم 3، هر وقت من گفتم 3 تو باید بدونیم که دستت بدون که حواست باشه و یادت باشه رفته تو دهنت، مثلا دستو در بیار. و بنابراین اون رو از صحنه ناآگاه به صحنه آگاه میکشیم، ولی فشاری روش نمیاریم، میگیم ما کنار دستیم که این عادتت رو ترک بکنی، البته به زبون کودکانه، ولی هدف اینه که با مهربونی و مواظبت و هر زمانی که دستش رو به دهانش نکرد پاداشی به نوعش دادن و اون زمانی که کرد به روی خود نیوردن یا فقط اختیار این که این کار کردی بهش دادن، شرایطی رو به وجود بیاریم که بتونه حالت عادیشو پیدا کنه. ولی موضوع اونقدر مهمی نیست، یعنی چیزی نیست که فکر کنیم مسئله به وجود میاره. ولی من متاسفانه با افرادی روبرو شدم تو سنین بالا که اصلا شست نداشتن، یعنی از رسمه که بگه اصلا ناخن نداشتن. یعنی این ماجرا میتونه عمیق و سنگین باشه، ولی اون واقع دیگه از مرحله استراب و نگرانی و
وارد مرحله وسواس میشن. به همین جهت که این موضوع در حالی که ظاهرا کم اهمیته میتونه مسئله ساز باشه و بسیاری از آدم‌ها هستن که در سنین بزرگسالی وقتی واقعا مضطرب و نگرانن و وقتی توجه و تمرکزشون متوجه یه موضوعی است که نسبت بهش استراب و استرس دارن، احتمال داره از یه چنین مکانیزمی برای آروم کردن خودشون به خاطر سابقه کودکی استفاده کنن. برای اگر پدر و مادر تو 14 ماه اول مواظب نکاتی باشن که خدمتون عرض کردم، معمولا این مسئله اتفاق نمیفته. ولی اینکه من و شما را در 17 ماهگی نگران باشیم جایی نداره. به همین جهت که برخی از اوقات چون پستونک اولا اونقدر به دندون آسیب نمیزنه، بعدا میشه به راحتی از بچه گرفتش، برخی از اوقات بعد از این مدت میشه کنارش مثلا قیچی کرد که دیگه اون حالت محکم بودنش رو که بچه احتیاج داره و یک دست بودنش رو نداشته باشه، خودش هم علاقه نشون نده، بهتر از انگشته. برای که انگشت اولا احتمال کثیف بودنش بیشتره، چون همیشه همراهش هست و در اختیارشه، میتونه راحت تر ازش استفاده کنه. و به همین جاست که توصیه‌ای که میکنن این هست که اگر ببینیم بچه انگشت بخوره، برخی از اوقات دادن پستونک اگر بپذیره، چون برخی از اوقات بچه‌ها نمیپذیرن، کمک میکنه. البته اگر هم یه مقدار بعضی از اوقات یه کمی دون اوایل بدون که متوجه باشه سرشو مثلا شیرین کنیم، احتمال داره بچه‌ای که دستش رو دهنش میکنه پستونک رو مصرف کنه. چون همونطور که عرض کردم پستونک بهتر از دسته، مخصوصا که دست معمولا به دندونها و نظم و ترتیب اونا و لثه آسیب میزنه، در حالی که پستونک معمولا چنین کاری نمیکنه. بچه‌ها وقتی انگشتشون رو میخوان که گرسنه‌اند، یعنی در کودکی دلیلش گرسنگی است، دلیلش به آموختن این عادت نیست، مثلا ظرفیت این عادت رو ندارن. بنابراین اون پیامش در کودکی که چیزی من میخوام در دهانم باشه، یعنیش گرسنه‌ام. بنابراین شیرتون کم بوده، یا اگر شیر رو به تا شیشه بهش بدید اون ناجوبه. حالا من اون که گذشته رفته، منم چون میدونید اینجا قرار است که مسئله رو برای همه طرح کنم، شما هم الان در 17 ماهگی هر چه کردید الان حساسیت نسبت بهش نشون ندید، موضوع مهمی نیست. حتی اگر بتوین تا 3 سالگی هم این عادت رو از فرزندتون بگیرید خوب است، خطری و اثر بد و منفی نمیگذاره. ولی اگر تثبیت دهانی داره، باید مواظب اون زمینه‌های روانیش و یا علاقه‌ش، همطور که عرض کردم، به چیزایی مثل آدامس یا چیزای دیگه باشید که اون گرچه در بزرگسالی خیلی براش کاری نمیشه کرد، ولی میشه در بزرگسالی یه مقدار پیامدهای تثبیت دهانی رو چه از نظر فیزیکی چه از نظر روانی به جنگش رفت. این درست به آدمی که قرار نیست چربی بخوره چیز چرب نخوره، ولی اون یه قصه دیگه‌ست. ولی الان در 17 ماهگی شما کاری براش نمیتونین بکنید. هیچ، یعنی این مثلی که میگن که این مکان‌ها رو کم کم محدودیت‌ها زیاد کنید، اول بیرون از مکان‌ها رو محدود کنید و بعد همینطور این محدودیت‌ها زیادتر کنید تا اینکه کمتر بشه، آیا این روش یعنی چی رو زیادتر کنید؟ شما چیکار می‌خواید بکنید با دستش؟ من از یه جایی شروع بکنم، مثلا پارک بازی، و بهش بگم که اینجا انگشتتو نذار. نه آخه کار نمیخواد. شما وقتی آگاهش بکنید که بدتر است. نه، مثل اینکه من به شما بگم لطفا راجع به مثلا سگ فکر نکنید. نه، حالا اون تکنیک ها شما اگر نظر منو پرسید خدمت شما کردم، اونا معناش نیست که کار کنه برای بچه 17 ماه. مثلا بچه نه، نه خودتون رو اذیت نکنید عزیز. شما فرصت دارید که بعدا از بین ببریدش، ولی مهم اینه که چه شده. و بعدم درست مثل اینه که من و شما مثلا فعلا کثیف شدیم، خب باید فرصتی کنیم بریم حمام خودمون رو تمیز کنیم. ولی وقت دارید و موضوع اونقدر مهمی هم نیست که حالا فکر کنید باید حتما براش کاری کرد. اینه که پیشنهاد من خدمتتون است که یه جوری فعلا این مرحله رو برای خودتون قابل قبول تر کنید. ببینم مثلا میتونید بهش، گرچه 17 ماهشه نمیفهمه عزیز، یعنی بچه اون ارتباط رو برای اینکه بگه شما چیه میکنید، مثلا فقط مثلا وقتی دستش تو دهنشه مثلا خیلی میتونی بگید مثلا خوب نیست، مثلا همین و فقط همین. و بعد مثلا پشتش هم هیچ حال دیگه ای نشون نده، چون نمیخوام بچه این احساس رو بکنه که من بدم، برای که متاسفانه اون یک گرفتاری های دیگری داره. ولی ببینید در بسیاری از موارد هم تو گفتم مثل که من شما کثیف شده، ما رو باید وقت کنیم خودمون تمیز کنیم، یه اتفاقی افتاده، حالا هر چه بوده اونش هم مهم نیست، چون ای درست عمل بشه معمولا جواب درست داده میشه. یه اتفاقی افتاده چه بوده من کاری ندارم. حالا که به اینجا رسیده، چون موضوع اونقدر مهم نیست، خودتون رو گرفتار و نگرانش نکن. برای خوشحال شدم باهاتون صحبت کردم.